بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میخوایم در برنامه اکسل به شما پلان تعلیمی جور کنم. در قدم اول میایم برنامه اکسل رو باز میکنیم و در اینجا میایم بلانک ورک بوک انتخاب میکنیم و میایم خانه اول از اینجا کلان میسازیم و این قسم و بعد از اون میایم این به خاطر شماره به این قسم خرد میسازیم و بعد از اون میایم پنج خانه در اینجا میگیریم مرج میکنیم به این قسم و از اینجا هم 5 خانه میگیریم مرج میسازیم و اینجا هم 5 خانه میگیریم مرج میسازیم و اینجا هم 5 خانه میگیریم و مرج میسازیم و بعد از اون میایم ایره هم از اینجا کمک دیگه هم خرد میسازیم و ایره میایم از اینجا کمی کلان میسازیم به این اندازه و ایره همه از اینجا انتخاب میکنیم تا این قسمت و میایم فرمت رو هایت انتخاب میکنیم اینجا سی انتر میکنیم ایره و این رقم جور شد و بعد از اون میایم به این خانه میایم این رقم مرج میسازیم و ایره هم به این قسم تا اینجا مرج میسازیم و ایره هم به این قسم تا اینجا مرج میسازیم و این آخریش هم میگیریم و مرج میسازیم و بعد از اون میایم بالا و میایم اینجا نوشته میکنیم نمبر ایره به این قسم انتخاب میکنیم تا اینجا رب تکست بالا و مابین میسازیم و ایره هم میایم 1 4 و ایره همه از یار انتخاب میکنیم اینجا میایم ایره بالا میسازیم و ایره هم مابین و اینجا میایم بالا در بالا که آمدیم حالا اینجا دی خانه نوشته میکنیم مند به این خانه میایم دی خانه نوشته میکنیم ویک در پایینش نوشته میکنیم 1 2 3 4 و اینجا نوشته میکنیم total of month به این قسم و ایره میایم از اینجا رب تکست میگیریم به این قسم انتخاب میکنیم مابین و ایره هم به این قسم و از این کپی میگیریم کنترل سی کپی و در اینجا استاد میشیم کنترل وی میسازیم و میایم پایین به اینجا هم استاد میشیم کنترل وی و در اینجا هم کنترل وی و بعد از اون میایم بالا و این خانه رو میگیریم به از این قسمت تا این قسمت و به این شکل کلان میسازیم نوشته میکنیم lesson table به این قسم به این طرفش میایم lesson page و دیگه چی هست volume به این قسم و در این طرفش نوشته میکنیم now of hours به این قسم به این شکل و اینجا میایم نوشته میکنیم materials در این طرفش نوشته میکنیم method به این قسم و این میگیریم تا آخر تا اینجا از اینجا کش میکنیم میره به این قسم تا اینجا ایره هم مرج میسازیم ایره هم میایم پاک میسازیم بالا میایم و ایره هم تا آخر میگیریم به این قسم و اینجا میایم ببخشین ایره میگیریم از اینجا اون طرف میسازیم ایره اون طرف میسازیم و ایره میگیریم بالا کش میکنیم تا اینجا مرج میسازیم و ایره هم اون طرف میکنیم و بالا میایم و ایره صفحه ما رو ویو میایم پیج بریک اینجا صفحه ما رو از اینجا به این قسم کلان میسازیم پس صفحه رو نارمال میگیریم و اینجا اول میایم به هوم این انتخاب میکنیم اول در اینجا میایم all border بعد از اون تک border outside میدیم و در اینجا میایم در اینجا insert اینجا header کلیک میکنیم در مابینش نوشته میکنیم weekly and monthly
چی educational plan of English subject for the class به این قسم و اینجا یک قوس باز میکنیم و اینجا استارت میشیم کنترل زد به این قسم فاصله میتیم به این قسم بعد اینجا نوشته میکنیم year به این قسم 1399 و ایره میایم کنترل A ایره از این رقم انتخاب میکنیم تا اینجا هم میایم بولد میسازیم و بعد از اون میایم و این جور شد تیبل ما جور شد اینجا وی میره نارمال میسازیم و میخوایم از این فایل پی دی اف جور کنیم میایم فایل اینجا میایم اکسپورت کرییت پی دی اف اینجا میریم در دسکتاپ به نام چیز داخلش میسازیم اینجا به نام پلان به این نام پابلش کلیک میکنیم یه هم شد یک پلان جدول پلان یک تعلیمی